از امام سجاد سوال کرد دعوای آسمانی ها سر چیه؟ فرمود دعوای آسمانی ها سر علیه. گفت دعوای آسمانی ها که جای خودش، این حدیث رو میخوام بشنوی. گفت نه دعوا تو آسمانی هاست، دعوا سر 4 ملک مقربه، سر جبرائیل و میکائیل و اسرافیل و اسرائیله. گفت چرا؟ فرمود جبرائیل داره فخر میفروشه به همه، میگه من از همتون بالاترم. میگن چرا؟ میگه زمانی که خدا مرا خلق کرد گفت تو را خادم علی قرار دادم. میکائیل آمد گفت اسرافیل آمد گفت مقام من از تو بالاتره. گفت تو چرا؟ گفت زمانی که خدا مرا خلق کرد گفت تو را گهواره جنبان علی قرار دادم. میکائیل آمد گفت من از شما بالاترم. گفت تو چرا؟ گفت شب لیلة المبیت خدا مرا فرستاد گفت برو از طرف من خدا دو لب علی را ببوس. بالاتر اسرائیل آمد گفت من از همتون بالاترم. گفت چرا؟ گفت من ملک الموتم، جان هر مؤمن یا کافر رو که بخوام بگیرم باید برم از علی اجازه بگیرم، لذا روزی چند هزار مرتبه جمال علی را زیارت میکنم.